مثل همون داستان شما هم قایق پارویی، هم قایق موتوری و هم هلیکوپتر دارید. فقط یکی رو انتخاب کنید و سوار شید. سومین چیزی که روی شما ممکنه اثر بذاره پیوندها و وابستگی شماست. چه کسی داره روی شما اثر میذاره؟ تا حالا با کسی راه رفتید که متوجه بشید سرعت پیاده رویتون از همیشه کمتر شده؟ تجربه برعکسشو چی داشتید؟ یعنی اینکه سرعت راه رفتنتون نسبت به همیشه خیلی بیشتر باشه، فقط برای اینکه با شخص دیگه‌ای دارید پیاده روی میکنید. این اتفاق توی زندگیمون میفته. ما سرعتمون رو با اطرافیانمون تنظیم میکنیم. بیشتر با چه کسی وقت صرف میکنید؟ آدمایی که خیلی تحسینشون میکنید کی هستن؟ با همونا که تحسینشون میکنید وقت میگذرونید؟ نه. چرا نه؟ جیم رون گفته رفتار ما میانگین 5 آدمی میشه که بیشتر با اونا وقت میگذرونیم. کیفیت سلامت، رفتار و درآمدمون و حتی نظاراتمون از همینجا میاد. آخر غذا و صحبت‌ها و طرز فکرمون مثل اونا میشه. حتی لباسمون هم شبیه اونا میشه. این وابستگیاتون شما رو به آرومی به سمت اون چند نفر میکشونه و خودتونم حتی ممکنه متوجه نشید. شما و حتی یک عده دوست دارید که مدام وقت تلف کنید و دنبال غذا خوردن غذاهای فست فودی هستن. اما در این حال دوستانی هم دارید که دنبال پیشرفت در کارشون هستن و به سلامتشون هم اهمیت میدن. پس اگه با گروه دوم باشید میتونید رفتارها و عادتهای اونا رو یاد بگیرید. کم کم علایقتون مثل اونا میشه. اثری که اطرافیان روی شما دارن میتونه مثبت یا منفی باشه. نمیتونید با آدمهای منفی وقت بگذرونید و انتظار داشته باشید که زندگی خوب و مثبتی داشته باشید. افرادی که به اونا وابستگی دارید گروه مرجع شما هستن. با توجه به تحقیقات روانشناسی دکتر دیوید مکلاو از دانشگاه هاروارد، گروه مرجعی که شما دارید میتونه دلیل 95% موفقیت‌ها یا شکستاتون باشه. دکتر دیوید نتیجه گرفت که انتخاب گروه مرجع شما از شکست یا موفقیتتون مهمتر از هر پارامتر دیگه‌ایه. اگه میخواید با عقاب‌ها پرواز کنید، نمیتونید کنار بوقلمون‌ها بمونید و سر و صدا کنید. پس ببینید درآمد میانگین اون 5 نفری که بیشتر از همه باشون وقت میگذرونید چقدره. بهترین راه رسیدن به یک صفت اینه که با اون آدمایی که اون صفتو دارن وقت بگذرونید. بعد میتونید از این قدرت تأثیرگیری استفاده مثبت کنید. رفتارها و عادتهایی که باعث موفقیت اونها شد کم کم جزء عادتهای روزانه شما هم میشه. اگه به اندازه کافی با اونا بمونید کم کم متوجه میشید شما هم دارید به همون موفقیت ها میرسید. وقتی با کتی ارلن مصاحبه کردم این قضیه رو اینطوری بیان کرد. کتی یک کارآفرین خیلی موفقه که تونسته بود از خرده فروشی لباسهای مارک 1.4 بیلیون دلار پول در بیاره. اون گفت شما با موتور احاطه شدید یا لنگر. موتورها به شما کمک میکنن به جلو حرکت کنید و ازتون پشتیبانی میکنن. اما لنگرها باعث میشن شما متوقف بشید و پیشرفت نکنید. خود شما چی؟ خود شما یک موتورید یا یک لنگر؟ ارزش فکر کردنشو داره. پس ببینید اون 5 نفری که بیشتر از همه باهاشون هستید کی هستن. خصوصیات اصلیشون رو چه مثبت و چه منفی بنویسید. مهم نیست چه نسبتی باهاشون دارید. اون اشخاص میتونه همسر، برادر، همسایه یا دستیارتون باشن. درآمد میانگینیشون چقدره؟ روابط اجتماعیشون، وضعیت جسمی و سلامت. به عنوان نتیجه از خودتون بپرسید این لیست برای من مناسبه؟ این جاییه که میخوام بهش برسم؟ ممکنه وقتی این باشه که آدمایی که باهاشون وقت میگذرونید و دوباره بچینید. این روابط میتونه باعث افت شخصیت شما یا باعث رشد شما بشه. حالا که اطرافیانتون رو شناختید بیایید عمیق‌تر نگاه کنیم. همونطور که جیم رون بهم یاد داده بود بعد از بررسی هاتون باید یکی از این 3 عمل رو روی روابطتون انجام بدید. 1. قطع رابطه. 2. محدود کردن رابطه. 3. گسترش رابطه. خب با قطع رابطه شروع میکنیم. گاهی اوقات متوجه میشید بعضی از اطرافیان روی بچه‌هاتون اثرات خیلی بدی میذارن. پس تصمیم میگیرید بچه‌هاتون نباید با اون آدما رابطه داشته باشن. به نظر من همین اصول باید روی خود شما پیاده بشه. بعضیا هستن که لازمه ازشون دور بشید. میدونم این قدم راحتی نیست اما لازمه. نباید اجازه بدید تفکرات منفی بیشتر از این روی شما تأثیر بذارن. توی زندگی خود منم آدمایی بودن که دوست داشتن منفی باشن و توی زندگیشون درجا بزنن. تغییر روابط و پیوستگی ها یک پروسه دراز مدته. من با شخصی رابطه کاری خوبی داشتم اما وقتی وضعیت اقتصادی آشفته شد اون آدم همش مینالید و از سختی‌ها میگفت. اون روز به روز منفی نگرتر میشد.
و به حرفهای مثبت من هیچ اهمیتی نمیداد. منم تصمیم گرفتم روابط کاریمو با اون شخص قطع کنم. وقتی تصمیم میگیرید که روابطتون رو با آدمایی که شما رو به زیر میکشن محدود کنید، اونا ممکنه ناراحت بشن و عکس العمل نشون بدن. تصمیم شما برای داشتن یک زندگی مثبت و هدفگرا برای اونا سخته. پس سعی میکنن شما رو به همون سطح قبلی که بودید بکشونن. کار بعدی محدود کردن رابطه. بعضیا هستن که میتونید باهاشون 3 ساعت وقت بگذرونید، اما نه 3 روز. بعضی هم هستن که میشه 3 دقیقه باشون حرف زد، اما نه 3 ساعت. شخصی که باش راه میرید هم میتونه سرعتتون رو کم کنه و هم زیاد. اینکه چقدر تحت تاثیر قرار میگیرید بستگی داره به نوع رفتار اطرافیانتون. من اجازه نمیدم که رفتار منفی بقیه روم اثر بذاره. پس سعی میکنم روابطمو باشون محدود کنم. چه دوست نزدیک باشن چه فامیل. همسایه‌ای دارم که یه دوست 3 دقیقه‌ایه. برای 3 دقیقه میتونیم یک مکالمه عالی داشته باشیم. اما برای 3 ساعت نمیتونم باش کنار بیام. یکی از دوستای قدیمی دبیرستانیمه که میتونم باش 3 ساعت وقت صرف کنم، اما نه 3 روز. چند نفرم هستم که میتونم باشون چند روزی وقت بگذرونم، اما نمیتونم باشون به سفرهای دراز مدت برم. شما هم به روابط خودتون نگاهی کنید و مطمئن شید که با یه آدم 3 دقیقه‌ای 3 ساعت وقت صرف نکنید. توی این بحث میخوام یک توصیه خیلی عالی بکنم. مراقب باشید که اهدافتون رو با چه کسی مطرح میکنید. توی زندگی افرادی هستن که به اهدافتون اهمیت نمیدن. اونا حتی برای خودشون هم انرژی ندارن. حتی خیلی هم هستن که کاری میکنن شما شکست بخورید. میدونم به نظر احمقانه میاد. اونا ممکنه از روی عمد این کارو نکنن. اما وقتی اهدافتون رو اعلام میکنید و میگید میخواید زندگیتون رو عوض کنید، اونا میبینن که دارید از گله خودشون جدا میشید و ناراحت میشن. پس این براتون مهم نباشه. مهم اینه که بدونید اشتباه از اوناست، نه شما. اونا از شما عصبانی نیستن. اونا در اصل از خودشون ناراحتن. از صدای درونی خودشون ناراحت و نگرانن که بهشون میگه باید بیشتر تلاش کنن و ریسک کنن و توی زندگی به دنبال اهداف بزرگتری باشن، درست مثل شما. یه داستان در مورد یه نوع خرچنگ شنیدم که به این آسونیا نمیشه صیدشون کرد. این خرچنگ خیلی سریع حرکت میکنه و باهوشه و نمیشه با تله های معمولی گیرش انداخت. اما با این وجود به دلیل یک خصوصیت انسانی که دارن، هر روز هزاران نوع از این خرچنگ صید میشه. تله این خرچنگ ها یک قفسه آهنی با سوراخی در سقفشه. طعمه رو توی قفس میذارن و قفس رو داخل آب فرو میکنن. یک خرچنگ از راه میرسه و وارد قفس میشه و شروع میکنه به خوردن طعمه. خرچنگ دوم و سوم هم میان. کم کم طعمه تموم میشه. خرچنگ ها میتونن به راحتی از قفس بیان بالا و خارج شن، اما این کارا نمیکنن. برعکس توی قفس میمونن. خرچنگ های دیگه هم به اونا اضافه میشن، حتی مدت زیادی بعد از اینکه دیگه اثری از طعمه نیست. اگه یکی از خرچنگ ها متوجه بشه که دیگه دلیلی برای موندن توی این قفس نیست و بخواد بره، خرچنگ های دیگه بهش حمله میکنن و مانع این کارش میشن. اونا از قفس پایین میکشن. اگه این خرچنگ اصرار به بیرون رفتن داشته باشه، بقیه چنگالاشو میکنن تا نذارن بالا بره. اگه بازم ادامه بده ممکنه کشته بشه. اکثریت خرچنگ ها توی قفس میمونن و صیاد قفس رو بالا میکشه. تفاوت اصلی بین این خرچنگ ها و انسان ها اینه که این خرچنگ ها توی آب زندگی میکنن ولی انسان روی زمین. هر کسی یه رویایی داره. اگه کسی توی تله باشه دوست داره دیگران هم همراهیش کنن. آدمای اطراف شما اصولاً از نیروی فیزیکی استفاده نمیکنن. زبان اونا خیلی موثرتره. توی دل شما شک میندازن یا مسخرتون میکنن، تحقیرتون میکنن تا رویاهاتون رو از بین ببرن. برای همین باید خرچنگ‌های اطرافتون رو از اهدافتون دور نگه دارید. گاندی حرف خیلی جالبی زده. گفته وقتی دارید از کوه اهدافتون بالا میرید، دیگران اول شما رو نادیده میگیرن، بعد به شما میخندن و بعد با شما مبارزه میکنن و در آخر شما برنده میشید. حتما براتون سوال شده که چرا این آدمایی که به نظر خیرخواه من هستن دوست دارن من توی قفس بمونم. خب چند تا دلیل هست. 1. اونا به اندازه شما شجاع نیستن. نمیتونن حتی فکر اینو بکنن که از منطقه امنشون خارج شن. یک هدف جاه طلبانه خارج از این منطقه امنه. اما شما تونستید از اونا جدا شید.
کاری که شما میکنید توی مدل ذهنی اونا نمی گنجه، پس میخوان بهتون هشدار بدن. اونا رو دوست داشته باشید، اما اجازه ندید که مانع پیشرفتتون بشن. 2. شما باعث میشید اونا بد به نظر بیان. کارهای شما به اونا بازتاب پیدا میکنه. میدونن که کاری که شما انجام دادید درسته و اونا باید همین کارو بکنن، اما میترسن. وقتی شما اون کارو انجام بدید، اونا از اینکه خودشون دست به کار نشدن حس گناه میکنن. به جای اینکه از قدرت شما یاد بگیرن و به شما بپیوندن، براشون راحت‌تره که مسخرتون کنن و سعی کنن شما رو قانع کنن که کارتون اشتباهه. به امید اینکه شما منصرف بشید و دست از کارتون بکشید. ترس اونا از کار خودشونه، نه از کار شما. اونا رو دوست داشته باشید، اما اجازه ندید مانع پیشرفتتون بشن.